कि ईरान ने एक तरह से जवाबी कार्रवाई की है इसराइल के ख़िलाफ़, लेकिन उसके बाद अब कहते हैं कि कशीदगी एक नेक्स्ट लेवल पे चली गई है। तो उसके बाद की सूरत हाल आप क्या देख रहे हैं? कहीं अब जंग के ख़तरात अभी भी मौजूद हैं और ईरान सारी सूरत हाल को किस नज़र से देख रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिही नस्तईन। तशक्कुर میکنم از شبکه بسیار محترم دان برای ترتیب دادن این مصاحبه. عرض سلام دارم خدمت ملت و دولت پاکستان، ملت بسیار خردمند و باهوش و اهتمام بسیار زیادی من میبینم که به مسائل جهان اسلام و به ویژه مسئله غزه میدن و با حضورشون در خیابان‌های سراسر کشور پاکستان جنایت رژیم صهیونیستی و نسل‌کشی رژیم صهیونیستی رو محکوم کردن و محکوم میکنن و ابراز احساسات کردن با ملت ایران در اون واقعی تلخ که اسرائیل سفارت جمهوری اسلامی ایران، کنسولگری سفارت جمهوری اسلامی را مورد حمله هوایی قرار داد و چند تا از مستشاران نظامی ما که به دعوت دولت سوریه در حال مبارزه با جریانات تروریستی بودن رو به شهادت رسوند. همونجوری که شما میدونید بعد از اون حادثه جمهوری اسلامی ایران از شورای امنیت سازمان ملل درخواست کرد که جلسه بذاره و این اقدام رژیم صهیونیستی محکوم کنه. متاسفانه جلسه برگزار شد ولی کشورهای غربی، آمریکا، انگلیس و فرانسه مانع شدن که قطعنامه محکومیت رژیم صهیونیستی توش بیاد بیرون و دیگه هیچ گزینه‌ای نموند جز اینکه جمهوری اسلامی ایران در چارچوب دفاع مشروع خودش اولا که به اماکن دیپلماتیک حمله کرده بود، سیادت و حاکمیت دولت سوریه رو نادیده گرفته بود و 7 نفر از سربازان و سرداران جمهوری اسلامی شهید کرده بود. ناچارن باید به این عملیات اونا پاسخ دادیم و پاسخ فکر کنم پاسخ خیلی خوب و محکم و کوبنده‌ای بود که رژیم صهیونیستی، آمریکا هیچ کدام تصور نمی‌کردن که جمهوری اسلامی ایران این همه خویشتن‌داری میکنه یه دفعه همشون اقدامی بکنه. ما امیدواریم که بعد از این واکنش ما به اون جنایت رژیم صهیونیستی و جنایتایی که در غزه مرتکب شد و جنایتی که در هر روز در لبنان و در سوریه و در جای جای جهان داره مرتکب میشه دست به حماقت دیگری نزنن، وگرنه جمهوری اسلامی ایران همچنان مستحکم هست و از گذشته قوی‌تر پاسخ خواهد